فدرال رزرو به شکل رسمی تایید کرد که آلت کوین سیزن شروع شده و تمام بازار هم ثبت شده بعد از خبرایی که از فدرال رزرو امریکا آمد. اینا نمیخواین دیگه نرخ بره را بلند ببرن بلکه میخواین پایین بیارن و این خیلی زیاد به فایده مارکت است و میتونه که بیت کوین دیگام پامپ بکنه. اگر شما سرمایه‌گذار ارزهای دیجیتال هستین و سرمایه‌گذاری کردین اینجا یا هم سهام امریکا یا هم فارکس هستین حتما باید این خبرها رو ببینین چون براتون فایده به نهایت داره. اگه سرمایه‌گذارم نیستی خبرها رو بدونیم به نقصت نیست. اگر تو هنوز صرافی ارزهای دیجیتال نداری لینک صرافی پایننس در پایین است. برو حتما صرافی را ثبت نام بکن. $600 بونus بر تو میده در اول وقت ثبت نام بکنی و 30% کمیشن از همه که کمتر از تو میگیره و یک NFT رایگان براتون میده $600 بونus که تا $600 اگر شما ترید بکنین از شما هیچ گای کمیشن نمیگیره. هر قدر معامله بکنین و حجم معاملاتتون هر قدر بلند برد اگر $600 کمیشن شما میشد شما پول نمیگیره. پس یکی از بهترین راه به خاطر کسایی هست که میخواین ثبت نام بکنن و همچنان استفاده بکنن از کمترین کمیشن و چه خوب از داخل افغانستان کار میته. میتونین که شما با پاسپورت افغانی یا با تذکره الکترونیکی افغانی ثبت نام و اعراض هویت بکنید و بعدش از خدماتش استفاده بکنید. و اگر هم کسایی که داخل اروپا هستن و میخواین که فیوچرز ترید بکنید صرافی بایننس برای شما اجازه نمیده چون بند است. شما میتونید صرافی دیگه که لینکش در پایین است مثل صرافی میکسی یا هم کیسی استفاده بکنید به خاطر فیوچرز. اگر شما هولدر هستین ببرین داخل هارد والت ها مانند لجر. لینک والت های لجر هم در پایین است. برین حتما آردر بکنین. اونجا بهترین جای و امن‌ترین جای به خاطر نگهداری ارزهای دیجیتالتان است. اول از ما خبرها را شروع میکنیم. سناتور آمریکایی به نام سینتیا لومس یکی از طرح ذخیره بیت کوین رونمایی میکنه که 200,000 دانه بیت کوین میخواین اینا نگهداری بکنن پشت بند دلار، یعنی که ذخیره پشت سر دلار خود بسازن. با یک استراتژی نگهداری بلند مدت 20 ساله داشته باشه. هدفی کاهش بدهی ملی ایالات متحده آمریکا در 2 دهه است. بدهی های آمریکا فعلا 35 تریلیون دلار آمریکایی است. اینجا است در 1/28/2025 36 تریلیون دلار بدهی های آمریکا است. 36 تریلیون و اینا میخوان که 200,000 دانه بیت کوین بخرن و پشت بند دلار بگذارن تا اینکه اینمی قرضه یک ذره کمتر بیاد. یکی از خبرهای است که خوب برای بیت کوین چون امریکا چشمش دوخته بالای ازی که بره و پشت سر دلار بیت کوین برن و برای 20 سال هولدش بکنن. دومش 1 میلیارد دلار USDT ماین شده. USDT چرا ماین میشه؟ اولا تصدیق میشه داخل بازار که مردم زیاد بتونن بخرن ارزهای دیجیتال و این بیانگریزی است که داخل بازار تزریق میشه و خرید و فروش داخل شروع میشه و هر باری که USDT من کده شروع شده بازار خرید یا بازار گاوی باید شروع شده به خاطر که برای اینستیتوشن ها برای کسایی که بیت کوین به مقدار بلند میخره میفروشه. Head of Czech Central Bank want to buy billions of euros in Bitcoin. میخوان که میلیاردها یورو را بیت کوین میخرن که برای رئیس بایننس هم نوشته کرده که imagine being the last government to buy آخرین دولت باشه که توی بخری و یک بگناو فهمومی باشه کل از یا میخوان که عاجله کده بخره. یکی خبرهای خوب است و رئیس بایننس هم که توییتش کرده. ببینید درباره بیت کوین آدم چی میگه. With Bitcoin really is to look at with crypto really is to look at the banks and you know we think it's banks are perfectly able to serve crypto customers as long as they understand and can manage the risks and it's safe and sound as many of our a good number of our banks that we regulate and supervise. رئیس فدرال رزرو امریکا جرم پاول میگه که بانک‌ها به طور کامل قادر به ارائه خدمات به مشتریان کریپتو هستند و این قدرت کریپتوست که اول آمدن گفتن که اسکم است دروغ است نه فلان بسمدان امریکایی دستکاری با این نداره هیچ کاری با این نداره ولی فعلا میگه بانک‌ها میتونه که به مشتریای خود کریپتو سودا کنن به شکل رسمی داخل امریکا که بزرگترین قدرت تاریخ است و بزرگترین قدرت اقتصادی و نظامی دنیا فعلا امریکا است. رئیس فدرال رزرو کسی که دلار را با کلیک‌های خود یعنی یک کلیک میکنن دلار چاپ میشه. این میگه که بیت کوین یا کریپتوکارنسی را میتونه بانک‌های امریکا برای کاستومرها و برای کسایی که بیت کوین میخواین بخرن بفروشن ولی ما کنترلش میکنیم. خوب از کنترل بکو به خاطر که هر قدر قانون داخل یک کشور زیاد شوه خوب شوه به نفع بازار است و کی بیشترین فایده را میبره کسی که امروز سرمایه گذاری میکنه قبل از این کارا نه زمانی که بیت کوین خیلی بلند رفت. رئیس فدرال رزرو میگه که برای کاهش نرخ بهره نیاز به صبر کردن برای 2% تورم نداریم.
همیشه وقت ما از توییتر داخل توییتر خود می‌نویسم 016 داخل توییتر یا اکس نو هست. یعنی که ما صبر نمی‌کنیم تا اینکه پس دوباره 2% شوه تورم داخل امریکا. یعنی ما قبل از او باید نرخ بهره را پایین بریم. یکی از مشکلاتی که داخل یک کشور به بار میاد این است که نرخ بهره بلند باشه و تورم هم نتونن پایین برن. رکود اقتصادی به وقوع میپیونده. رکود اقتصادی چی است؟ یعنی که دولت سیاست انقباضی بازی میکنه، دلار و همه چیزا یا اروپا یورو را جمع میکنن به بانک مرکزی و بانکایی که زیر دست از اینا هستن. یک، سرمایه گذارا، کسایی که شرکت دارن، کسایی که سرمایه گذاری میکنن دیگه قرضه از دولت نمیگیرن یا از بانک ها نمیگیره. به خاطر چی؟ به خاطر که دیگه برشون به صرفه نیسته. درصدی که اینا باز دوباره سود به بانک ها بتن بلندتر از بزنس است که اینا باید انجام بدن. یعنی سالانه مثلا 4% 5% از پیشون سود میگیره و وقتی سود بلند باشه اینا نمیکنن این کارو بکنن. پس اینا چی میکنن؟ مجبور و مکلف هستن که نرخ بهره پایین بیارن تا اینکه پول یا دلار تزریق بکنن داخل جامعه، چاپ زیادتر دلار بکنن، تورم باز دوباره کم بلند میره، ولی در یک طرف اقتصاد کشور بلند میره، چرخه اقتصاد میچرخه. در غیر صورت وقتی که نرخ تورم بالا باشه و هم نرخ بهره بالا باشه اقتصاد کند میشه. شرکت ها شروع میکنن به اخراج کردن کارمندای خود. شرکت ها شروع میکنن به اینکه دیگه زیاد کار نکنن چون برشون به فایده نیست. افراد کارمند هستن از 9 تا 5 کار میکنن، اینا دیگه نمیتونن قرضه بگیرن برن خانه بخرن برن موتر بگیرن. پس یادم که میبینی باید نرخ بهره پایین بره که تمام مردم و شرکت ها شروع بکنن به قرضه گرفتن و چرخه دولت چرخ. و اگر مردم خرید و فروش داخل یک کشور نکنه یا مو ترانزکشن انجام نده توسط بانک یا توسط پول نقد، کشور به رکود میره و هر قدر نرخ بهره اینا بلند ببرن اخراجای زیاده می داشته باشه ما شرکت ها و با ما اندازه به رکود اقتصادی نزدیکتر میشیم. پس از او خاطر یادم نیاز داره که نرخ بهره را دیگه پایین بکنه. سالهای پیش همین که میزنم که چون به رکود و میریم، اگر امریکا کار بکنه رکود اقتصادی در امریکا می و این به نفع امریکا اصلا نیست و ترامپ هم خبرای خود داره در مقابل ازی. فدرال رزرو افزایش نرخ بهره را متوقف کرده و آن را در حدود 4.25 تا 4.50 حفظ کرده. یعنی شما سالانه با 4.50% تقریبا باید سود به بانک مرکزی بتونید. اگر هرچقدر پایین به ما اندازه پول زیادتر تزریق میشه و مردم زیاده کسب و کار زیاده را انجام میدن. ترامپ چی میگه؟ ترامپ جون پاول رئیس فدرال رزرو را مورد انتقاد قرار داد. اگر فدرال رزرو زمان کمتر را برای ایدئولوژی جنسیتی، انرژی سبز و تغییرات آب و هوای جعلی صرف میکرد، تورم هرگز مشکل ایجاد نمیکرد. اینا پولا را به خاطر کارهای نمیفهم ایدئولوژی جنسیتی که داشتن و من نمیخوام نام ببرم، انرژی سبز که موتورا برقی شوه، نمیفهم همه چیز برقی بره دیگه، از تیل استفاده نکنیم، از دیزل استفاده نکنیم، از پترول استفاده نکنیم و برین تکس از این ماشینا یاره بلند ببرین. اگه می کارا را نمیکرد امروز تورم مشکل ایجاد نمیکرد برای ما. حالا بریم اول بابلا ببینیم، تمام آلت کوین ها رو ببین. البته تمامش نه، اونایی که خورد بودن پی پی یا 10%، 24%، 22%، 33%، 10% تقریبا از 5% 10% زیاد. و اینجا هم لایت کوین هست که 5% رشد کرده. مارکت کپش 8.75 میلیارد است که یکی از ارزهای است که من زیر نظر دارم و چند وقت میشه که از این خریده رایستم. خبرهای بعد به چندین دانه ارز بود. در ویدیو قبلی براتون گفتم که ارز سویچ وقت انلاک شد و ارزش باز میشه. من نمیگم اگر ارز بد است یا ارز است که شما نخرینشه، ولی شما اگه دفعه باش لیز داشته باشین و تمام نقص و فایده اگر ارز بفهمین، بعدش اگه سرمایه گذاری کنین خوب است. زمان تا حال فعلا 29-30% بازار و کفش بگیم 34% ریزش داشته. حالا با ریزش به این معنی نیست که ارز پودر شده یا صفر شده، ولی میتونه برای ارز خطرناکتر باشه. چرا اینقدر ریزش داشت؟ یک، ارزهای دیجیتال تمامشون ریزش داشتن. دو، خبرایی که به خاطر سوی آمده و دیگه به خاطر ازی است که در اول فوریه 303 میلیون دانه یا 2.2% از مارکت کپ ازی آزاد میشه و این میتونه که به خاطر فروش وارد بازار شوه و فروخته شوه و این خود سرمایه‌گذارا کم ترسیده و اینجا شروع کردن به سیو سود. و کسایی که اینجا خریدن اینجا باید سیو سود بکنن. گپ مرکز گوش نمیکنه. همیشه وقت اگر زمین خرید نمیفهم که ازی میخواین عروسی بکنین یا میخواین با فرزندی بگیرین یا ارز چی میخواین بکنین. ارز را که تو اینجا خریدید، ارز را که تو اینجا مثلا $2 خریدید، $1 6 سنت 7 سنت خریدی، بدر دیگه 600-700% رشد کرده. برای دیگه از بازارش نکو عروسی که دیگه ارز دیگه ارزهای مانند آلت کوین ها امروز عروسی نکو. بعدی که تو نگاه میکنی خودت نقص میکنی. نه پس تاریخ 1 فوریه که چند روز بعد میشه اینجا تقریبا شاید باشه، میتونه که بازار یک کورکشن منفی داشته باشه، ولی اگر سرمایه‌گذارای زیادتر وارد شه میتونه قیمتش هم بالا بره. من نمیگم که پایین میشه، تمام کوین را برن بخرن، ولی اگر وضعیت کریپتو ذره پایین تر بود و نتونست جمع بکنه خدا، بدون شک قیمتش پایین میفته
و زمانی که توکنایش آزاد شود. به نظر من اپتوس جالبتر است، در منطقه تقاضایش قرار داره. هر چی خریده میره لعنتی باز دوباره افتیده رایسته اینجا است. اپتوس برای من در جای قرار داره که میتونیم یک پایه دیگه داخلش وارد شوم تا قیمتای $10 همراهش برم بالا. اولین جایا بتونم که اینجا یک بازار رنج بزنم و من تا اینجا واردش شوم و یک سود تقریبا 40% از پیش میاد. کسایی که اینجا خریدین میتونین که منتظر باشین پس دوباره قیمت بالا بره. یکی از کوینای خوب است، نمیتونم بگم کوین بد است، من خودم خریدم ازش دارم و آینده بهتره براش پیش بینی میتونم کنم. و همچنان بیت کوین که در ویدیو قبلی براتون گذاشتیم همونجا گفتم که قیمت از اینجا میتونه بالا بره. چرا؟ به خاطر گپ معاملاتی داریم و گپ معاملاتی خود پر کرد و دوم دوباره با اندازه خود رسانده و پس دوباره میتونه پول بک بزنه تا قیمت 130,000 104,000 حتی 102,000 بیاد و بعدش شروع بکنه رو به بالا رفتن و کجا و طرف ETH خود بریم یک بار از ایتریوم. البته من برشان گفتم بولش هستم. این گلفا نشان دهنده است که روان میتونه سعودی شوه. اولین جا میتونه قیمت 3200 اینجا برسه و بعدش هم اگه اینجا را به آسانی میده بکنه که من مطمئن هستم این گپ معاملاتی که اینجا هست را باید 100% پر بکنه و یک گپرم که اینجا داره اما قسمه که گپره که بیت کوین پر کرد ایرم مجبور است محکوم به پر کردن است. در غیر صورت ما تمام افغانا را میگم که باید یک بردار رو بکنه، چون ماهاست که 4.6 فقط روی ختم بابیت از چی است که قسم در پلاو خوردن آمدی چی آمدی که اینجا بدر محکوم است که بودی. در غیر صورت بدر دیگه پلاو خوردن نامدی زودتر باید بالا بری. دلم گرفتی از است که من هولد کرده رویستم و گرفتیم 400 اگه ببینیم دو جای، یک اینجا ما گپ اس ام داریم و یکی اینجا که قیمت اولین جایی که رشد بکنه 4% بعدش هم میتونه تا 10% ارزشش بلند بره در چند روز پیش روی انشالله. و زمانی که وضعیت ایتریوم خوب شوه آلت کوینام بعد رقم رشد میکنه. بعد رقم اگه ایتریوم 10% رشد بکنه ببینین که پولای زیاد داخل آلت کوینا میشه. آلت کوینا هی پشت سر هم رشد کرده میرن. و همچنان LTC قیمتایی که $11 مونده، $111 و $118 قیمت خود رسون همینجا فعلا رنج زده رایسته. بازم 100 گفتم 111 $110 قیمت به باز دوباره میخرم و با امید ازی هستم قیمت بتونه برای ETH بزنه و ETH هم کجا هسته؟ اینجا قیمت‌های 412 که بتونه بخیر قیمت‌های 500 بالاتر تا نزدیکای به 1000 برسانه خدا در این بولن پیشوی در چند ماه پیشروی. اینم ارزهای دیجیتاله که میتونه در این سال رشد بکنه و با این خبرهای فدرال رزرو میتونه که زیادتر رشد بکنه. اینا هستن که من برای شما گفتم. حتما واچ لیست بسازین و از این استفاده بکنین. نمیفهم برای سرمایه گذاری اینا ارزهای نیستن که شت کوین باشن. بیت کوین است، ایتریوم است، LTC است، اپتوس است. یه ارزایی است که پدر مادر دار است. نیست ارزایی که رشخندی و نمیفهم میمی و تته و پپی و چی باشه. نیست. اینا ارزای واقعی هستند. یک ارز به نام اومینی بود که من براتون قبلا نایده در گروه VIP خودم گذاشته بودم که بعد رقم رشد کرد. قیمتاش خیلی پوینتری اینجا بود. انتظارش نداشتم که قدر 1000-2000% اینجا رشد بکنه. بله خیلی زیاد رشد کرد. و اگر دیگه هم که براتون میخوایم بگم عین USDT است. قیمتی که ما البته این برای بچهای VIP است، کسایی که پیش ما درس میخونن است، ما با اونا گفته بودم. اینجا بود که من یک بار خرید کردم در 8 سنت خرید کرده بودیم. قیمت هفتی پوینت. من اینجا یک بار دیگه خرید کردم در کافه دیگهش و قیمت زمانی که آمد بالا تقریبا بالاتر از ما 400% فایده کردم. بله 400% من فایده گرفته بودم و از بازارش برآمدم. بعدش تارگت من اینجا بود که بچهای VIP تمامشون میفهمه که من پیش از اینکه قیمت اینجا برسه اینجا بود قیمت که من گفتم که قیمت اینجا میرسه بیادر که خلاص رسید و پس دوباره تارگت برش 0.73 من در حال قیمت آمد پس دوباره بالا رفت. ما فومو نکردیم. قیمت باز دوباره کرکشن داشت و قیمت در پولبک بعدیش که اینجا 7.3 است یک منطقه امن به نظر من است که بتونم میره بگیرم لانگ یا یک اسپات بگیرم میشه. یعنی لانگ منظورم اسپات است که اسپات بگیرم میشه و بالا برو که 4-5,000 $. تقریبا ما اینجا برش گذاشتیم که پس دوباره بین قیمت ها به 70% فایده 1.2 پس دوباره سودایش بکنم. هیچ کدام از ارزها به خاطر خرید فروش نیست که شما برید حتما اینو بخرین. نظریات خودم است و تمامش هم آموزشی است. و ارزهای مانند پینگ و یاب همش سقوط کرد، نزولی شد. جایی که برای شما گذاشته بودم از اون که در پایین طرف تاپ لاس های هم میگیره زد. میم کوین از هر چیز برش امکان داره. از اون خاطر من همیشه وقت میگم در میم کوین ها پول زیاد تا نندازین. تمام پول باید داخل بیت کوین باشه. و فعلا
فعلا از بینگو دارم، من نفروختیم، نگاهش میکنم، مثلا نیاز به فروشش ندارم، ولی ترجیح نمیتونم اینجا دیگه بخرم. فقط امروز که خریدیم اینجا و اینجا ماندیمش تا اینجا، برای اگه بالا رفت خوب فایده گرفتم اوکی، ایتیج زد، در غیر صورت همونطور میگذارمش بانک به پیسه ما صفر شه. ولی توی کار انجام نتی لطفا. همیشه وقت بالای بیت کوین سرمایه گذاری بکنین یا هم بالای ایتریوم. دیگه آلت کوین ها برای کسایی هست که تجربه دارن. الله حافظ ناصر همه شما.